سلام. خانم زهرا خوبی؟ سلامت و ممنون. خوبی خانم زهرا؟ سلامت بقیت را. قربون شما. خانم زهرا از بفرمایید چفچل. سفارش دام میگفتم از او چفچل کوچیک‌تره. دست در نکنی. آشی کنم وظیفه ولی نه. خیلی بزرگ بیرنسی. یا بله، پاش من. من نام تو داخل چی فیش؟ الان کشا پاشمینه خوبن سیش نه خوبن. آلی آمیر ماما تا چفچل در بکشم. از دیدم خیلی. بگو سلام آقای فراتور بگو. دست آقای فراتور دست در نکنیم چفچل بردی. جونو. تو چفچل بکنم آپاد. ما نیو. من چفچل کنم آپاد کرم در دیدم. سرمان نخیر. خوبه درسته؟ ها. اندازشه. من سفارش دادن یعنی تو بازار جور نمیومد. دست در نکنه آقای آشی کنم. فقط به خاطر سردیش یعنی گفتم واسه آری آمد چفش بخرم. دست در نکنه من. آشی کنم. آری آمد. ها این چفشل انواع پاتون داره پای کرام میدارم. و پاتم برم. مش مشتمه بازی زمین. ها چیزی تو منی خیلی یه خورده ای جپوین یه خورده ای. خوبه تا یه 300 سامایدش خوبه. Minus met. Nu was dan een serie testjes aan het stellen. آقای پراتور دیگه شما دورم فاطمه خانم رسانده خانواده؟ بله خانم زهرا من رساندمش. شرمنده مخده نترسم آلی آمیره ویل کنم. باش من خوندونستم گفتم شاید آلی آمیره ویل کنی براش اتفاقی پیش بیا. گو خان خوشه گونو قرصه مخه من ترسیسم. شاید خیلی ظالم را چیره بخوریم. خب من برم تحویل خانواده‌شان خیلی خوشحال بینن. خیلی سپاسگزاری همچنین نگاه دست در نکنین دورم رو تحویل دادین. بدهشو گفتم من هم تشکر کنم دست در نکنم. شو گفتم خانم این دختر نوزان خب کسی چه سنی ناره. سنی ناره بس فکری میکوید. خب من اش گفتم سنی ناره الان به ما پناه به الان روز دیگه دو چی پناه یاره شو اصلا براش اتفاقی شو اصلا موره یه چیزی بخردشی. خیلی کوهستان واقعا شبشن خیلی خطرناکه. اون وقت شبم. خب من چه خونه‌شو بلد نبودم ولی خودش راه نشون داد بده. آره معلوم بود. ولی در حین راه هم میترسید خانم زهرا. میگن خیلی زرد رو بیداره. گفتن شب پیش شما باشه ولی خودش اصرار میکرد گفت خب من خونمون نگرانه. حداقل امشون تیم باست. خواستم بخوام ای بریم خانواده.
واسالی الان امروزی بردیم. بله. نه دیگه نگران بود، خانواده‌ش هم نگران بودن. خشم گفت الان خانواده‌ام نگران باید برم. دیگه بله. من گفتم بهتره چه برم. باش. ولی خانم زهرا هم یه سوال دیگه ازت دارم. ما واسه تو روستا دیگه به خونه پیدا نکردیم واسه شما. ولی الان همین به زودی یه ساخت‌سازی انجام میدم واسه تو. انشالله که میداد پول میدیم پرداخت کنی. خب من همینم گفت الان اگر میره شما رو پرداخت کنه دیگه با همکاری هم دیگه یه خانه کوچیک ساخت‌ساز بکنه. انشالله که میداد میدیم اینو پرداخت کنی. بله. نه خانم در دیگه قانونه و هستی قانون گفت باید شما پرونده رو اطلاع برید. میداد سرش به قانون نیو بگرد. ببینی سیاگو زندگی من آخرش خواست امیدمون بخیر. باش. اومدی ایرو؟ چرا؟ مامان سردت میودم صادول برو داخل تا پیمیار زغاده بوم داخل هم برو ها اینجا صادول سردت این تبونش میتونی قربونش اون برنگی دو پلی یخ زیرین برقا صادول تا جهان اوه شافیان دوباره هم بزرگه قربون این پایل کسی دو برن خواهد کسی دیمو دیگه از این سایز دیگه کوچیک‌تر نبود خانم زهرا واقعا. نه با این بخیلی نه من فقط واسه سردی گفتم سرما از باشی برام فضول آریامی تکون چی خری؟ آریامی ماما تایی با بله الان هم هوا چه سرد خانم زهرا فکر کنم بارون هم میباره. بله خانم زهرا. یه خورده پیل دارم خب اتونستی ایدمت خب رفتی مغازه خب خراچی بسی بیاسه مثلا خراچی کنی خانم زهرا نه من پول شما رو قبول نمی‌کنم خودم فردا برات میارم. نه باید که تون بگیری والا باشه. بله خانم زهرا تو جواره بخوامونش چه کمی گرم بشه. آریامه رو
برا دردم قلبم بیا بدا شیر بریمت اصبر داخل جوار تبقيت جواره شكله درد من قلب مامانی شیر تخرده خه داخل جوارت این خوصی قربونه برا نه به دست درد تو لا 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 گل پونه آیامه درد دوامو قربونش برم كما باندون درد بسم الله الرحمن الرحيم أكلة سيد العالم لا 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 قربون البغم موصين خواب بخیر سری خواب بخیر لا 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 دادم قلبم از زنگول بسم بیان که نومت تحت کرام درد من خواست آجیر میتون قربونه برانکه لا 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 اون جوانات خوصه یه سردش میاد قدش خاموش رو بریم از بارون رو نزوها داشتش خب باش خانم در من فردا یه خورده رسیده برام میارم بعد نیاز داشتی وسیله خوراکی به من بگو چون فردا یادم باشه خورده گوزه رو سی بریم صبح بگه این چه رو خردم شده نیست هیچی نیست خب باش
خانم زرد باید هیزم زماوری کنی. خیلی زمستونه فصل سرد دیره. مثلا کلا با هیزم زماوری داشته بود هیزم انبار کنی. بالون چیزایی بهشون اینو خانم زران یه وقتی خیلی برایی سالی ترین با خود باشه حتما. من خواهم سوالی ازت بپرسم ولی خیلی نگران میشم. خب این سام مغازه هر روز من اصرار میکنه. آیت گفتم هر وقت تجربه کردم خود دیگه حرفی ندارم. خب من به همین خاطر خیلی نگران میشم با صحبت میکنم. ولی خب سام مغازه هر میریه من نستیرم من وقت تا وقتی میریه میستیرم. خب منم با سام مغازه گفتم این خانم روز نه طلاق گرفته نه طلاق گرفته نه میریه پرداخت کرده. شوهر خوبی ندارم. سام مغازه زون خشنی خواه ترسام و وش بگون خواه دوباره میداد دابرد باید زنگی دوام خیلی زد کنی والا نونم چه اینزی خب درسته. الان یه این برای پتو میخواد صاف کنی خانم درسته؟ سیزده چه بوم درشت
یعنی خانم در دیگه من با سامقات رو صحبت کنم که الان زهرا دست ازدواج نداره، درسته؟ باش. بله خانم. باشه دیگه دیگه واضح استعام مغازه و برهان یعنی صحبت مهم زنم در جیره الان باید کاری کنم آینده آریامه رسته خانم در چشم. هر حرفی شما بزنی من قبول. خود مشکل زندگی نه ایدونی خوب بله بله. خیلی مشکل دارم زندگی الان خوب شد خانم در دادم. الان این آریامه مثل سرخیش هیچ مثلا شیب نداره. خب
حداقل با 4 ساعت سوز بزنی یعنی پلاستیک بگیریدش جرم نه یه مربع 6 لیتر درسته؟ ها خب باش را خب سری سر را بالا توی درم بدن یا خب باش بله خانم در دیگه از خون بند شد که خون چه بند شد گفت باید پارچه زهرا رو بندازم این واقعا از زندگی شایی سخت الان دختر بچه چه سنی نداشت خود در کوهستان در حال رفت کردن بلود پلاستیک چه دوست زن کنم داخل ایزگینی چسیف مو باطرف باش بله یه زغاله رو توش تشت چه داخل چادر جمع بشه آرامش خوابه خانم زهرا بازم میلاد ما يبغى يقولوا ميس قاعد يبغانا يقولوا قاعد بايتنا السلام عليكم راتب كايسو يتكلم راتب كايسو بيو چی ما خواست دوری؟ شو ما خواست دوری؟ این چه بتونه بالا دمون چه این خواسته ها پیس هم مثلا درخواست میره یه چیزی میگم بسونی خود بره دنبال اشغالا چه؟ من اصلا دیگه با چیزی زندگی نمی‌کنم هیچ عاطفه‌ای بدانستم موجود به اعتمادش کنید راستی بله هیچ کنه بی بوران بیاد درخواست دا هنگفتم و فکر کنم تا فکر کنم من انتظر ها پای نقشه چشیدی سیمو من نقشه چی شد؟ من تو داخل میخواستم گو خواندی زهرا دیدم من تو داخل ندید سنت ایزوری دینو ها؟ سنت ایزوری استاری شده اطلاق عمر من تو داخل خواستم نه میخواشی کنم میخواستم چی بچه؟ آه چی خوبی
میگه میخوام میره میخوام تگوی چی؟ میره میخوام میگه نبرم تو برای شیکنی ها آقا همون تاجی تو حق داری زمسون من زن نسیری نه من حق دارم شیکنم تو زن نسیری؟ نه نه چی دانست؟ زن نسیری سر سلام علیکم ها میخواد شیکن رد ها خواهد شیکن لا شي خي شيكن لا تكون صرا دوي اجري خي شيكن هيس الراو بقى خراب شفت السلام وين عليكم هيس الراو ينزلوا شفت وين بدون جمهيش كي قوي دارني خي شيكني ها خواهد شیکن خي شيكني خو ميريتي اجري سيسي ميديا وجرونيا اجري باي بران شكايت كنون ميديا وجرونيا ميريتي مجبوری برای باز داشت نه نيرو مجبوری برای باز داشت ميريا اجري سلام علیکم ميريا تيتم سلام علیکم يا جاي خي شيكني ميريا اجري يا جا ميريا نخي خي شيكني بتسمى يردان یعنی سلام نیزدیم ما بتسمى يردان بس نمی‌رم ما دستني دست يردان شيران دست ايه رايك زاخ ما قوري كنوم شيش كان ها تاجی خیلی تک ما میرم ایکو ای بیاونه کوی بیاونه هیچ که دستش نمیرسه می استراحت کنی هیچ کی قبول میکنی؟ نه خب من نمیتونم بگم شیئی کنم کرمها کرتن خود جبوی کنی خب برن مرا داخل صادر خبره شیکنی کرمه بیرون دست تای من تو دست من هم خبرت کدوم خب کم نمیدونم برام فاطمه من سرفنو فاطمه من سرفنو چه خب بتونی واسه خب کم نمیدونم برام دست منی بکن فاطمه من سرفنو بکن کم نمیدونم بس نيرو راتب شاشرة ميدا راتب شاشرة لا راتب شاشرة راتب شاشرة بس نيرو ببرو والله خم بس نيرو يقوم فاطمه من سرفنو بعدين هذا كنت انا جالسة ما يخشك كرمانين يخشك خشيكني برش كرمانين بتربتنا بتربتنا انا بتربتنا خشيكني ماني خشيكني ها بلوكو كم يردان برو ما بسني مين زين ده شيء اسمه يوم فقط بخاطر أريام ميري فبسني راتب راتب سكاري ميتلش لاردي سرتين ميرمي إيتاش سكاري ميتلك نار سرتين نو ميرمي إيتاش من چی سرچینه نمتاش خواهم من چی سرچینه نمتاش برد دست بردم خواهم من چی سرچینه نمتاش بلوكو زارا راتب جاشر بلوكو راتب جاشر أنا خشيكني هاي خاشك كرمي يردان ميرا كرمي يردان ميرا بروبا بروبا خاشك نمرده بيكو بيكي خان كرمي يردان صار في ميرا ناظم مرة يوقف ما بينه كرمي يردان ميرا برشيكو بس أصلا برا. ناظم وننا إجار بينو سكتش نافتش كيف قالوا تريك بروبا كيف قالوا بروبا مرده بروبا كرمي يردان برشيكو بس أنا لمت ميرا تميدون كرمي يردان نعم وردي نعم برده راتب جاشر ميدا راتب جاشر يا برافو عليكم تزدي زنده من خراب شرطه تزدي زنده من خراب شرطه كرمي خان برام برشيكو دايقوم ما بسني رومت كرمي ما بسني رومت راتب جاشر يا برافو هذا خطافات داي دمرة داي دمرة برده نيخا بديلو نيخا فهم بيسون دم راتب بس أنا كم بدي بديلو نيخا بدي سعره بدي ميدا راتب جاشر مازن شخلو تميز زي الزمن خشتي هون بديلو بديكم نيريس بدي نيريس بدي نيريس برافو عليكم برافو برافو شو صفت أشقر برافو
بیا برو بالگام بیا برو بال بشین از این مسون بشین Vekko. Dara Vekko. Leonko. Verdi. Yine bro. Verdi. Ver dastını işkeni. Ver dastını işkeni. Yine bro. Ver dastını işkeni. Bro. Ver dastını işkeni. Verdi. Prova. Prova. Bir sağ dolasın nerede? Vekko. İber misin? Arkada bir sağ dolasın verdik. Zınavda tayını ben. Koran liste. Zınavda tayını ben bir. Vekko. Verdi. Vekko. Ver dastını. Yine namerden bir ver dastını. Vek. Kırmay khan برام. بیا برو من. ایگان بسن نیره میفهمی؟ نه نیفهم. نه. برده. نیفهم. برده. زنه دست دار میام و اسمه هی استراحتی کنه بخواه Kırmay khan kırma. آمه بسن نیره Kırmay khan برام. هر وقت 7 ساعت جو بی من خیلی شکلی. برو شیت که برا. Vekko. Vekko. Yani siz خود رو. برو تو. من دستم بد نخیر برو بابا من که الان برو بیداد همیتونه نامس جنازه تا اینو همین برا به خوبی برا به خوبی برا آقای پراتا به دوست دنیا بکش برا من که الان برو نه کرمای خمار نبرا ما بسنی رو کرمای برام برش کام یه میدام برا برا اصلا چه ایتیات نمو برو هم ريت ما زلمو حق ناري بزونيمو Farklı برو دستلمه برو دستلمه ما يوم راي خاطر معنا هيك ما يوم لا بس اصدق ناظم بيتكو ثاني سمعتي تو هيك خاطر ربنا ما بس انا عبر بس انا عبر هذا شيء يا انت اون ماشين خوردی بدن خوردش که تدي ماشين هاپنی تا بو بالخطا خو ما هيك میرا ورده میرا ورده هيك عن شيء خفتي كنو بس جوينك بخير رو بايا نارم میخوام بس انا تو من بکشی بهتر نه بس انا تو میت اصلا اشکال خانم چش ايش ذا دست مني رو خاطر معنا بيك صار ما خارج خاطر معنا برا خاطر معنا برا ايتنا میخوام کرون تیت جپو ویکو کرون میخوام تیت جپو نه ماشي لا تتبقوا میخوام تیت خون جپو ها طب الكل مع نه اه الكل مع سبك بهتر ما تبجاش تا تیت بس بوی انا سالم تاجر برو دست من برو بس انا تاجر برو والده بیا برو بازار برو خاطر معنا کرون خواهم ما عندي قاعد من تصاوب ویکو لا ورده راتب شاش Peki میرا Tunayko? خوبیتی Tunayko? سونا ویل نیکن سونا ویل کن تابدنی میسارن ها Tunayko. سونا ویل نیکن Peki Tunay. سونا ویل نیکن Zara Viko. ای گفت سونا ویل نیکن میفهمی ها ورده Bro, ha. میرا میرا نیرون دست به این سالون میخری میفهمی Viko. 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 منی را تو برید لا راتب جای ما رام چشمی رام بخو رام چشمی رام کرم یاردان می رام دم زام تام نیبو بس من نیرم Viko. ارد من Viko. خانم زر الان با پلیس تماس میگیرم صبر کنم با پلیس تماس میگیرم الو سلام خوبی سلام قربونه آقای کلانتری آقای ما جریان هستش برای تا نیرو لازم داریم باش آقا زی بیاین ما دیروز تماس گرفتیم نمیدین زی بیاین باشه خب باشه قربونه خداحافظ بله تا نیرو باش خداحافظ خانم در بریش پاسگاه بیا صرف کن بیتا کلانتری بیایو آشنار باشنار اداره یوسف تا باشنار باسا پلیس بیا صرف کنو بیدر چا پلیس بیایو
برو با تو که من برو تا پلیس هم بیایی برو بکن رقب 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 برو با چنار با چنار کرمای برام براشی برا هر کاری کنی بکن کرمای برام براشی هر کاری کنی بکن برو کو چنار برو با چنار برده بس خوی لا بکن با چنار با چنار لا بکن وی تاکسی تری با چنار برو برو با شو برگردم میام بشین کار داره Sì, sembra già che t'ho preso, oh? وایسا با چنار آقا با چنار با چنار برو کار دارم صاحب که مرة تا پلیس بیرو Bravo. Aslan beni bir şey. Blanco. Bir şey kar dar mıydı? Blanco. Bir şey kar dar. Verdi daha sapıtmadı. Daha sapıtmadı verdi. Bravo. Verdi. Bravo. Verdi çasafet aşk. Bravo. Verdi. Tu non sai. Biz kadar temizdi. Şoyan. Tu non sai. Şoyan tu non sai. یه سقیل انت که الان با هم زنگ پلیس صاحب کن الو سلام Elio. آپا این نیرو سی شو آقا پا Elio. Kahretsin. Karadan Kahretsin. İyi bir şey tatsın. الو سلام آقا پلیس خوبی آقای پرونده ما سی شد آقا میخوام فرار کنه Bugü. خب باش آقا ما فقط زیر نیرو میخوایم Kartım. خب باش خداحافظ Kartım. حتما سریع عکس رو من باش خداحافظ زود خداحافظ مخالف ما؟ تا دارم کرمه برام برای هر کاری کنی بکن روزی خیلی هر کاری زی؟ Basana neydim? بسنه نیری؟ بسنه برام برای شیکو Şeyh ekonom. Basana ay bakımı bir. خمه برام کرمه هردان Kurt bırakır bu. Yok karadan. کرمه هردان برام بک Şimdi Kırın nereden şimdi böyle? ekonom. Şimdi ekonom. بگو کارتم کارت Bir şimdi ekonom basana. خیلی میرم برو بیری الان ایسه یعنی برام کجوری؟ زارا نه میره بونه بیری Kırmızı ekonom şimdi برو ekonom. وقت بگیری Şimdi ekonom. چه وقت بخری تا پاسیا بیا Vakti sıfır. بخوندی صاحب کیلو برو صاحب کن برو صاحب کن صاحب کن آقا میرسه که باید پلیس بیرو صاحب کن اگر صاحب کن نرفتی نه اگر باید نرفتی، پلیس بیرو خفتی کنم باید پلیس بیرو رفتی خفتی کنم باید برو رقب نه برو. باید پلیس بیرو صاحب کن برو بابا صاحب کن نیدم در ماش برو. صاحب کن برو کن زارا ویکو ویکو رقب ویکو ویکو رقب برو بابا برو بابا برو بابا رقب برو رقب باید پلیس بیای زن برو رقب صاحب کن خانم دارم خانم یه کاری کن صاحب کن برو کنار آقا برو کنار خانم زهرا صبر کن با هم زن
علیه سلام. کلانتری آقا پرید نیروز چی شد؟ آقا چرا پیجی پرنده نیشین؟ باش آقا زود بیا، میلا فرار کرد. آقا ما دو روز پیجی پرنده ما نیبون. ما به نیرو نیاز لازم داریم. باش خدا آقا ما نیرو لازم داریم. الان شدی میلا فرار کرد. باش خدا حافظ. خانم چند روزی اصلا پیجی پرنده نیبون. میخواستم کاری کنم که شب واسه تا پلیس بیا. من نمیستم جمع میشی چرا؟ خب ما منتظر بودیم الان. شگاه عروسی میکنم. اینقدر ما تلاش کردیم ما اصلا کلا چند روزیه پیجی پرنده نیبون. نمیدونم مشکل چیه. خواهم شوشی کنم آریامه رو به دستم. آقای پراتور ممنون که من چرتی. خواهش کنم وظیفه مون اصلا کلا وظیفه من که چطور کنم اصلا الان نمیدونم پلیس رو نیومد. اشغال نفه کی خواب گفت رای زنی سری من میخوام چی کنم. داری میخوام چی کنم و هیچ ربطی نداره. آریامه رو خواهم برم. بس از جنازه مرغه بود اسمو بین آریامه رو بود. آن پترو اصافت اشغال بتونیم عشایبون من صادر يخلصين شو صافته ما يتوليش خانم در آقا بعد زوری با میلا رفتار کنی چون فقط مازه بود نه بساطه بره یه جوری هم باش رفتار کنی چون میتد گو مست شرط ناسی تو خب باید یه چیز تا شرط قبول کنی یه چیز شینه کنی میریه نمیشه الان قانون داریم ای میریه خی نه باید شی کنی یه چیز ها ای شی خی و میریه خی باید بسنه مرد بسنه خب نمیشه این کار میلا اشتباهه ما قانون داریم هر چه قانون گو الان ما با نه قبول نکنم خب چی الان او چیلو چی گرفتیم و چیل خودش میدونه چه کار کنه میلا حرف مفت زیاد میزنه اصلا خوب چی بسنه سن چه روز ایتن تلاش کنم زندگی همش بخاطر آریا میره اصلا آریا میره نبیرم چه تلاش کنم خب بله خب هر چه روز شما آزار اذیت چه روز آزار اذیت که تایزرن زارا اینجا همه سیاست زنده بمشه ایگه خاطر چه حامله میو بو ایگه تقریبا بتنم از زارا بسون بله خانم زارا دیجی الان هر روز ما با پلیس تماس میگیریم پلیس هم پیجی نمیشه نمیدونم ما شما پلیس ماشین میفرستیم واسش سچلانتری هیچ میتری کار به این میداد کنیم نه خانم زارا همینجوری زندگی کنی بهتر تا با میلا زندگی کنی آقا این آقا چی هر روز آزار اذیت اینجوری رفتار میکنه دیگه فردا میخواد چیکار کنه اگر نه آقای پدر من ایجار دوم ته میدان هم خواستم ولی طلاق نشده میگه ما با پرداخت
وظیفه‌ش مریم پرداخت. بله باید مریم پرداخت کنه. خب شکایت چند چردونه دخش و دادگستری هر چی خواست مریم من کامل باید ما درست. قصدی مریم نیست. باشه ممنون. دست شما در نکنه خانم زهرا. خانم دست شما در نکنه. هوا هم خدا شد دیگه جرم بود. به آره هم خوبه الان کمی بهتر شده هوا. با پاک مثل پتو تو آرمی و مزران خمه بدبخت شدن باید یه نگاه بنداز آری عامر خوابه. خوش سنجینه دیارگیری میداد در وقت دادش نخواهم رو آریامه چرا داخل تنم همین رو برم درستش کنم معظم زندگی کنم مریم میسرم یا اتاق کسی چیه پیل مریم درست کنم دستگیره و کیف و ظرفشویی و اینو بافم خوش طرز زندگی میداره آقای برام. بله خانم زهرا باشه. خدا بزرگ خانم زهرا بجه زندگی همین زندگی شرایط سخته بود سکن یه مجبوریم زندگی فقط به خاطر آینده آریامه که داشت نه ازدواجی کنم همه ازدواج کنم خودم میداد خدا و سرسرا چیزده نو که تایزیره نو بله. خب خانم زهرا دیگه باید همین را ادامه کنی شاید من دادگری نمیستم
واضح باش من بادم خیلی